Assalomu alaykum barodaro. Xargoshchoy Flander 2 ماه 7 روزه شده. فروشی برادر یگان خریدار باشه مرحمت. نمره ما میمونم در کامنتاریا زنگ زنیم. واکسینش کردیم. دیگه واکسینش نکردیم. خرگوشچوی 2 ماه زیاد 2 ماه و 7 روزه 8 روزه هم خیلی کرش 67 68 روزه افتوی گرمه که یفتیم خوب نمش خیلی دارشونک شدی برامدان میگیرم با اینای تختوره خوردن میگیرم. نه برادرو یگون کس طلبگاری فلاندر باشه مرحمت. ویستاشون هم نرمال نه. چند روز پیش برکشته بودیم. 1.5 تا 2 چنده. باز با ممکن زیاد شده باشه. دریا رو میپوشیم. نه اینجا دا بو کالیفرنیسکی هسته. ده تنارانیو. یو هم 2 ماه هایم 2 ماه زیاد هم. ده کالیفرنیسکی نار. ذات قاشدار. این موده اون کس در کالیفرنیسکی در کور باشه نه یا پر کالیفرنیسکی هم هسته. نه این موده نه اون 2 تا نر یا نر و یا موده کدام در کور باشه مرحمت زنگ زنیم. خیلی بولو دا برانویان برانچویان یا اولی مایدهیان یا اولی بفروشن اشگه برانچوی مایدهاک گرمی دا میبرن خوب میرن آنش افتاوا میبینم. یا نه اول 35 روزه انشالله یا 10 روز دیگه 20 نقطه چشم بعد خدا خواهد جدا میکنیم شونه. این کالیفرنیسکی ای خواهی کالیفرنیسکی زویدگی بود 4 بچه یا بچهش موندگی خیلی کالیفرنیسکی فقط یا بچه کلان میکنه. ایزو توی زورای هم 1 تای در تاجیکستان فقط یا بچه کلان میکنه و زیرش دخواه اویاندش نمیدون اویاندش خداوند بخیر گردانه. این اینجا در موده کالیفرنیسکی های اوچای نارو همی های اوتشانی نئی های ویسش نرمال نیه 4.5 کیلو های یا وقت 4.5 کیلو بود ممکن بازی اوچده باشه. این هم کالیفرنیسکی ناره نئی اوتای فلاندرو همی های ویسی هم نرمال نیه 5 کیلو زیاد های نمی اوتای فلاندر چوی های
که دیگه دار تا محکم میکنیم. اینا سایر گشت که دیگه سایر اینجا da uçay Flandr çoğu 6 kilo nav zoydagi hanuz bu zoydagi yine hay koridoruna nişim دیگه خلاصه اینم خیلی برادرو باقی سربلند و خانه آباد باشی تا ویدیوهای آینده. خدا نگهبان.